سلام، خیلی خوش اومدید به یه ویدیو آموزشی دیگه. تو این ویدیو ما میخوایم آموزش نحوه خارج کردن سوند پولی رو به شما یاد بدیم و قبل اینکه این آموزش رو بدیم یه هشدارم بدیم که این آموزش فقط مختص افرادی هست که دستور پزشک یا مجوز پزشک رو برای خارج کردن سوند خودشون دارن و در واقع اگه کسی بعد دیدن این ویدیو خودش بره اقدام کنه و سوند خودش رو در بیاره بدون دستور پزشک، مسئولیت و عواقبش هم پای خودش خواهد بود. و من فقط تو این ویدیو این آموزش رو به افرادی دارم میدم که دستور پزشک رو برای خارج کردن سوند خودشون دارن و نمیخوان مثلا کلی مسافت رو طی کنن بیان بیمارستان برای اینکه مثلا سوند فولیشون رو در بیارن. خارج کردن سوند فولی خیلی راحت هست و من الان این آموزش رو به شما تو این ویدیو میدم که با یه تکنیک خیلی راحت این سوند رو توی خونه در بیارین و نیاز نباشه که شما این همه راه رو بیاین بیمارستان و این سوند رو براتون در بیارن. آموزش به این صورته: شما برای خارج کردن سوند فولی توی خونه شما فقط نیاز به یه سرنگ داریم. سرنگ 10 cc یا 5 cc فرقی هم نمیکنه، ولی 10 cc باشه خیلی بهتره. پس برای خارج کردن سوند توی خونه شما فقط نیاز به یک سرنگ دارین. حالا و تکنیک خارج کردن هم به شما یاد میدم. فقط نیاز به یه سرنگ دارین. در آوردن سوند فولی خیلی راحت تر هست. اون درد و اون عذابی که موقع گذاشتن اون شخص تحمل میکنه اون رو تجربه نخواهد کرد. برای در آوردن فقط نیاز به یه سرنگ دارین. ترجیحاً 10 cc باشه خیلی راحت تر و بهتر هست و حالا 5 cc هم باشه ایرادی نداره، منتها 10 cc باشه خیلی راحت تره. سوند هم روی سوند شما اگه دقت داشته باشین، ما قبلا در مورد سوند ویدیو زیاد ساختیم. روی سوند شما اینجا نوشته 20 cc مثلا، خب اینجا نوشته 20 cc، یعنی این سوند بالونی که تو انتهای این سوند هست که الان من اینو بالونش رو پر میکنم شما میبینین، بالونی که انتهای این سوند هست یه گنجایش داره که اینجا الان نوشته 20 cc. خب گنجایش این بالون 20 cc، ولی معمولا سوندای دو راه رو بیشتر از 10 cc پر نمیکنن تو بیمارستان. پس شما اگه بخواید خارج کنین، یعنی من تکنیک رو به شما یاد میدم که چجوری سوند رو توی خونه خارج کنین و تکنیکش به این صورت هست. ما اینجا آب مقطر رو میکشم. خب اول این بالون رو پر میکنیم، بعد نحوه خارج کردن رو من به شما یاد میدم. توی این قسمت که وارد میشیم، من اینجوری ببینم که بذارم که شما ببینید. همونطور که میبینین این قسمت الان این بالونه. خب این قسمت وقتی این فکر کنین الان دست من حکم دهانه مثانه رو داره. خب وقتی این قسمت دهانه مثانه باشه این بالون نمیذاره این سوند در بیاد. این بالونی که اینجا پر شده نمیذاره این سوند در بیاد. حالا اگه بخوام این رو خارج کنیم باید چجوری خارجش کنیم؟ باید این بالون رو آب مقطرش رو خالی کنیم. خارج کردنش هم به چه صورت هست؟ شما این سرنگ 10 cc رو تو این قسمتی که نارنجی رنگه، خب این قسمت رو فقط زمانی که میخواین سوند اون شخص میخواد بذاره داخل مثانه آب مقطر میزنه و این قسمت پر میکنه و دیگه با این قسمت شما نباید کاری داشته باشین. به هیچ عنوان توی خونه با این قسمت کاری نداشته باشین. این قسمت رو به هیچ عنوان دستکاری نکنین و فقط برای زمانی که سوند رو میخوان تعبیه کنن داخل مثانه و زمانی که میخوان سوند رو خارج کنن فقط با این قسمت شما کار داشته باشین. برای همین شما اگه بخواید این سوند رو خارج کنین باید چیکار کنین؟ باید این رو خالی کنین. یعنی اگه این رو خالی نکنی به هیچ عنوان سوند در نمیاد از داخل مثانه. خارج کردنش هم به چه صورت؟ خیلی راحت. این قسمت یعنی نیاز به سوزن نداری، این قسمت رو قشنگ میزنین و خودش اتومات میاد بیرون. میبینین اون فشار هوایی که اختلاف فشاری که وجود داره باعث میشه که این خالی بشه. دیدین که خالی شد؟ وقتی این خالی شد شما خیلی به آرامی سوند رو میکشین و میندازین حالا صد تا اشکال. پس نحوه در آوردنش رو من یه بار دیگه اینجا پرش کنم. این رو ما پر که میکنیم، خب به این حالت این رو میریم داخل این و اون اختلاف اگه هم اینجوری خالی نشد شما میتونید بکشین، یعنی میتونید اینجوری بکشین، فرقی هم نمیکنه. اگه این خالی نشد شما میتونید با دست این کارو بکنید. این الان اختلاف فشاره که باعث میشه که این خودش اتومات بیاد، ولی اگه نیومدم شما میتونید با دست با سرنگ اینجوری بکشین. و در چه مواقعی شما باید مراجعه کنید بیمارستان؟ اگه شما
در چه مواقعی باید مراجعه کنید؟ مثلا اگه شما اینو داخل زدین خب و هر کاری کردین دیدین که هیچی نمیاد، هر کاری کردین میکشین میبینی هیچی نمیاد، خب یعنی آبش اون قسمت بالونش خالی نمیشه، در اون صورت دیگه شما باید مراجعه کنین بیمارستان. پس اگه اینو زدین هر کاری کردین دیدین این آب مقطره خالی نمیشه، هیچ آبی نمیاد، هر چی میکشین هیچی نمیاد، در اون صورت باید شما مراجعه کنین به بیمارستان و تو بیمارستان اقدام به خارج کردن سوندتون بکنید. پس این آموزش خواهشاً من باز هم دارم تاکید میکنم، این آموزش فقط مختص افرادی هست، چندین بار توی این ویدیو دارم میگم که افراد سرخود نرن این کارو بکنن. این آموزش فقط مختص افرادی هست که مجوز و دستور پزشک رو برای خارج کردن سوند خودشون دارن. افرادی که نمیدونم سوند میذارن، مثلا شخصی نمیتونه ادرار کنه، رفته بیمارستان برای سوند زدن، رفته خونه دکتر گفته که مثلا این سوند رو باید مثلا 3 روز نگه داری، 2 روز نگه داری، رفته گفته که مثلا من سوزش دارم و اینا، این آموزش هم دیده، رفته سرخود این سوندشو در آورده. وقتی سوندشو در بیاره چه اتفاقی میفته؟ خب چون علت اصلی رو رفع نکرده، دوباره حالا پسرش، دخترش، حالا پیرمردی، معمولا تو آقایون اتفاق بیشتر میفته به خاطر اون پروستاتی که دارن، پسرش و دخترش رو شب مثلا ساعت 3 نصف شب 2 نصف شب اسیر میکنه، میاره بیمارستان که آقا من تو خونه سوندمو در آوردم سرخود و دیگه نمیتونم ادرار کنم، دوباره مجبور میشه بیاد بیمارستان و دوباره براش سوند بذارن. پس خواهشاً سرخود سوند خودتون رو در نیارین. و افرادی که عمل جراحی‌های پروستات و عمل‌های جراحی اورولوژی انجام دادن، به هیچ عنوان دارم تاکید میکنم، به هیچ عنوان بدون دستور پزشکتون، بدون دستور جراحتون سوند خودتون رو در نیارین. ما یه دونه البته سراح هم بگیم، سراح این ویدیو اینا سراح‌ها معمولاً بالونشون خیلی گنجایششون بیشتر، این سوندای سراح تا سی هم گنجایش دارن و میتونین مثلا اینم مثل همونه، فرقی هم نمیکنه. حالا من اینجا میزنم دوباره این قسمت بنفش رنگ، مثلا این تو بیمارستان اینو پر میکنن، به این حالت محکم برین داخل، اینه که پر کردین، این در واقع تا سی هم گنجایش داره. اگه سوند سراح رو هم خواستین در بیارین، که بیشتر برای افرادی که دچار خونریزی‌های شدید شدن، برای اون افراد این سوندای سراح گذاشته میشه. اگه بخواین اینم در بیارین، اینم مثل همونه دیگه، اینم میذارین داخل همین و این بالونش خالی میشه. به این حالت به خاطر اون اختلاف فشاری که داره خالی میشه، اتومات خالی میشه. وقتی خالی شد شما این راحت سوند رو در میارید. بس امیدوارم این ویدیو به درتون خورده باشه، امیدوارم این آموزش براتون مفید بوده باشه و در واقع افرادی که اون نسخه پزشک رو دارن، مثلا نوشته که 10 روز دیگه سوند رو در بیار، این در واقع ویدیو مناسب اون افراد هست. فقط یه دونه در واقع سرنگ 10 سی داشته باشین برای خارج کردن سوند کفایت میکنه و چندین بار این در واقع این سوند سراح معمولا سی یا 20 پر میکنن. شما باید همین آب مقطری که داخلی جمع شده رو خالی کنی. الان من یه دونه 10 سی خالی کردم، ممکنه تا 30 همین چیز آب مقطر داشته باشه. شما باید تا آخرین قطره رو باید بکشید که بخواید این سوند رو راحت خارج کنید. امیدوارم ویدیو به درتون خورده باشه. بازم آخر ویدیو همش من تکرار میکنم، به خاطر اینکه نمیخوام کسی سوند خودش رو در بیاره، حتما باید با دستور پزشک باشه. امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه. اگه دوست داشتین حتما لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نشه. تا یه ویدیو آموزش دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خب صبر این شورتش زدیم منظورم به این از سوندش که در آوردیم. خب